نداره خبر که از فولاذ دل ما نمند یکی ای خدا دیگلمو نشنه صدام که از ما هرچی کنم بای یکی ندلستیم ولایی بوه تنگ مجاهلی بیدا خدای زمان زغم به دلمو نبی نشون نه درد جدایی نه گل زمودی نه کس بی وفا بی نه چینم و بی دل ساده خوش بی به دیدن یار به شوق گلم به امید بهار ای گلی که دنیا همه زخمه ما هر ساعه دیدم گلم کلمه نمالی بره تا به گلوان بار نپال نمشکی زو کرده دار نیاز صدا خند دیزه بود نداره وفا ای خدای زمون نمالی برم تا به گلوان بار نپال نمشک صبح خیر. شما حالا برید. نه بهتر از دیروزه. دیروز آدم از برسه. Daia, можем реально, почему можем просто как? Можем говорить? Можем? Зашли. Нам هیو مابینا ناتشه اصلا دوش هیچ باد نکرده؟ نه اصلا هیچ مشکلی نه آشان که نشونه زیرون هیچ مشکلی نبید انسان یا سنجین بی سف بی یه ازا نگست اگه ایرون میابی بدونست میشتین یابود کاش میسیم ایار دو دفع اوگوش روشون سی ایار نیدا خزابلا اگر نیمار تخم تلای نها من یمو بدونست میشتین یابوی ای کشت مشناک می اکثر سی بسیار انسان یا همش انجا پوتر بی خزابلای تو نیست نیخواد آره هم بخونه جنس نمیاد
خذا بلا بياسي موريال مو عباس شباز مخوب إذا مشي طير رواي شو بيابور بخير ليس كمان بك شو لازم تشي يبغى تشبيه كفاو بيبيهم والله ما بتشم بتو بس بوسش تخبي دلوقتي شو ما يجيليش زد شير نار بكره تسوي نار دي هیچ تو هسته ما تقول بتقول بس ايش معايا شنو اتسي يا داخل ما برداشت نوستو تلاقي بتقول سمو استيش نار یه حتما فاش رفت من وزیر با بالش تونم اخوشم بهت بستم بس بدون بلاد ريزش اما نصف شو كيش عني خفو الصباح خودي بيخرب خاص تكون حسبت يا تونسون لا يصير بقية مرات كون من هم يزيد دورة من أصعب توخ بلان خايف بيا خوبي شو أصلا شو نبي شو ما هو مرة سلام خشم لا ماج مستشفی أنا حلو مبي نوع تشبي نوع ده أنسبي مرة هيك كان أصلا مفروض له هم يزعل يا هاي ما بيجي مقصر من بيشتاكني بين المخيم يصاب يا بيت المخيم بين المخيم تصير جالس ماشي بقى هجبه وبيد ماشي دا سرک Peguei? Pegou? Lógico, filho. Vamos dar aquele bicho. Não me dá vamos dar aquele bicho. Não. باز من کارمون داری؟ Quebra aí, pronto. Ó. کار دارم. Ó. روان میشن میگم باشد اوزاق یخچال؟ ای بطری لبر دامون دست به دایی برو تو استراحت خوب دای لبانم برامو یلو برو تو نمایم دیو خب Game sia? Video cara.
دار وای آنو مواظب بیرو بود تا برای ازای تحقیقی در مورد یوسف کام بیاد درست به اون برید درست مینبین اما یه زورای شکش دارم راست یه زورای شک و جواب کارش یه دو روز ایره یکی خواه من نوبای کار یکی خواه من یه زای کار دارم دنی یکی خواه من حسین کار کنم برنسای کار نهیتی فقط یکی خواه من یه زای کار دارم او دیروز که دیدی اومه بیسی چوی اکثر چه رمونی به شو برداشت و برید تا یه جد نصفش نصفش خواهد نصف بیت برداشت چیزی اون روز میخوام من تا زایی بیام و نیگم پولو من اکثر نیرم من خب یه سرم راز نمیشه خوبه اجربه متوجه بود که تقریبش شد یا سیتیزی و میشه به دست نقاط میفهمی نخواد تعقیبش کنم میخوام من یه جایی که تغییر در موردش بکنم میرم با کاری یوسف من آخر زخور رو نبرکلو اینا یه جایی بیاد تو موضوعی بود که ملیسه این جایی نه ایجا اسم نراش خبره میگم فعلا رو میگم همه فقط دیگه فقط حواس به ایرو بود راه لالو تحمیز نکو خوبی دو تو استراحت کن اما یش دعای ایراد بکنم سه بخیر تو بهتر رو اصالت خوب ما تخن یکو خبره کورو بدل دو من خبره تعرفی در موردش ناراحتی نست وای تو خود شک باید یوسف نکنی بعد از چند سال الان 16 سال که تازه فهمیدی که این عکس دویت تازه دیدی من نه اصلا من میگم موضوع زیان سن رضا کور از خانواده اطلاع داره از دویت اطلاع داره این زیان یه زورایی راضی خب این موضوع زنخه من مشغول چه خب من فکرش نمیدونم چی کنم چه خبره اصلا این عکس باید رضا داره رو ولی خب برحال هر چیزی بو آشکاری نه وقتی این کار کنه رو آشکار نمیشه نه میفهمم چی چه دارم دو تا راست مثل یه بابو بیلابی که نیستم که از این زندگی کنم فقط کارم یه شستن رفتن قضا پوتن این یه بابو بیلابی رو بیرمه هیچ موضوع رفته من راشته بویه یوسف هر دادش بخواه بره دلش بخواه بیا هر کسی بیا این من حیات هر زوری دلش بخواه تغییر ممکنه هر چی خواه بگو چه دارم رو بشه استراحت زد کار میکنه نه نیست حالی دامیس خبره یا بعد از ظهر
دیگه میده اولاد که دو برنز درست کردم آشوقی یه بیننده گفتی پیام دا اینت سنه چکیمش این سبزیه این سبزیه بعد گفتم سیش بنویس اسمشون چلفس چلفس هندو خوشمزه‌ای من چشک برنز خوشمزه‌ایم چلفس خوشک شده شیو نه ها بدون خاصی دل درد خوبه نه نه منو باشه باشه بایده خودم ناس نجس راها وخورة اشتوقي كانوا يوقع خلينا شوي وصل خير باش منظوري تمام بخوری کاسه برامسی نجس بیا باش بیا یک بینی شما سی خود خیلیش بیا تبلیغی رو یمنی اولو قبش رو یک بینی مخیر او خوشقاق برده فستیم رو نمتصایی رو نظام کوی بیا بخیر اینجا اینو بخیر دامونه باش باش باقلا رفتن تمام خمش برای انزایی بجردی نه تو مریضی دردت بهم عزیزم دای سرپو شنو مریم بگم این عکس لیچ رضا فرستاد ایرو عکس مادر منی البته بیشتر پیجی رو وسی موضوع نراتا الان وی هون بزنه در خبره تحقیق نیم ممکن سیده بلا بسید ممکن درد سر بوسید وی درد سر سن پیش نیا اگر عن درد سری احساس خطری کردم فورا نزنم روجا نزنم با پلیس بگه خب راضیه بیا نه آرامش دارم
نه آسایش دارم از این 2 روز نه خدا نه خراش دارم همش تا صبح زی فقط پیچی کنم نه این موضوع چه ربطی داره به زنده یوسف روزا چه ربطی مداره که بخواه عکس مادت نشون ببری چه موضوع پیش اومدی تا روشن نوگوسیم نیترم اصلا آسایش نماش قضا هم درست کنم سیبتی لما خوبی خشی سکون برحال من تو بیشتر پیجیرم بیشتر بخوام بدونم این بازارات نه چیزی اصلا با عکس مادر من دست روزا بود کسی خون بهتر برم پیجی بودم تا تو بونم مایسوی هوای روان داشته باش میدید یا درد سر هر روز نیاز دارم یه روزه بلش نه باید خون این موضوع نه راست دیگهش کنم باید روشن نوگوسیم این مسائله فکرم مشغول این کاره حواس نده ها بتا بیام دایی نه تایی میم بایستا بیام بزن رولا یا هم اپراتور فیلم ها داشت من شماره من رضا هموزا زنده کنی که تویل رشیده یا زایده زنده کنی آدرس شب بزرگ اش بگیست باش دایا آدرس چه فرستا ایگه همون جای که رشید زندگی کنه همون جای همین نگو ها یالا این کسی نیست ایرو ماشی تا بریم قلوب انو بیایم هر زابویه سر هر کاری بود قلوب بیامونش تا بریم اونمو قلوب انو بیایم در میزاش بیایم باش کسی بیایم نه اومده یوسف نامره زیتر قلوب برای میگیمش یه خودش توجیه نام باید تبقل رفتن نه من بقیه نامه داری؟ اومدی بدونم باشم تو چرا بهتر نبودی؟ هیچ فعلا داستان نکنه رسیدم تا پس نبود باید برای برای کلو برای زایی بیام فعلا من ما پرس مریم حالا هیچ نمیم ما پرس من یه رو بخریم مثلا خبران یه خود این دوزم باشت دستش بشو داشت الان همه کاته مرغ من اصلا این مرغ چهی و حیوانی ایلتش سبی اومد مرجان تش بیمشی 7 او بیان یادش هم از اون نیستو نه بگی یه تیشه ماشی
تا موقع تا روز مثلا آتش می‌چه موبی ها تلفن اینه این بریم بریم کارش گفتم بریم بیمش در این چیز نیست برای زمان تکیه برای که درازه و استراحت کنم خونه او بیده ایلم نه یا تا من جواب خیلی بیو یا به راه بخوره یه خوری ده من زایی بیام نه داره شما یه زایی بیام ببین هزار کلام بگید روزی پلاستیک جنوبی پلاستیک ما پلاستیک نونه زن بکش بیم حسین و زاش هستی بسونیم خیلی نه پلاستیک کلن من ایران پلاستیک جنوبی مثال پلاستیکی درازو تا دوام برای لبسینه قلوب بی واخ موزیتا برای بیت آیسر نومی باشت. برای بیت سیراس موسی شومش موقعی چه زنجیری گفت دیر میزالیامه نه؟ اگه یوسف زیتای اومد درازی کنه دیگه آجی داره چون مغازه تکنه بگو دیگه رتای هادی پیل حساب کنی بیاد راز جلو تیبران باید. بعد من یه موضوع نسیم روشن کنی و برم. آن رو من اینی نمیدم درخت خوش بیان. الان من موضوع کاملا این عکس از خود اومده سیت اصلا دی اورش سیمو. زدم این عکس نشده ایش رولا اورش سیمو. این عکس خودم دارم چیت ثابت کنم. ها؟ موبایل با یوسف که میزندون بیام این عکس دارم. این عکس تیمی. خود زدم این عکس نیست. زیادش الان ارتباط دارم با تیگو. تصدق کن اصلا مول می‌چی نه هرچند که اعتماد اصلا به حرفت که ندارم فقط می‌خوام این موضوع روشن خوش مدرکه این مدرک چیزی نه مدرک اینه که با یوسف من زندون بیام 15 رو یا مرخصی 15 رو زندونه به خاطر یه 3 سال خورده یوسف خان سرش نیزه خیلی ارتباط یه خانه ببینی نه یه به قدر رسید این خانم مرد یوسف ما به قدر رسید نه اشتباهی کرد مریض بیچ مرد یکی موتی کن به خاطر یا به قدر رسید نمورده یعنی نه کسی کشته؟ بله کشتنشه یا به قدر رسید موضوع یه نیست که بگوی مریض بیمورده خب به قدر رسید یعنی یه رفت یوسف داره رب داره رب چی داخل رب داره رب نوشته یه 3 سال یوسف سر بوشیزه 15 رو یا مرخصی 15 رو کلاوردوی چه دی یوسف زمینه بوش برد فروت خرده فقط یه زمین تنها به یوسف رسید که هر پدر بزرگ به ارث به یوسف رسیده یه دادروی کنه یه مال بوشه به خاطر چیه ایسا را چنانسی تیتو تو یه نقشه دوری هی زنده مال ایپوشی و یک نه یه نقشه دوری با پدر یوسف
این خیلی سنت زندگی ما شده. رو خراب کردی. تو با همون یوسف بپرس به خاطر چه میره سر بود بزنی ایتری ساله باش اختلافی ببینی داره. بعدش هم پدرش هم اگه 15 روز زندان 15 روز آزاده به خاطر بدهیشه. بدهی پیل نزول کرده نترس بپرداز الان همیشه رای چه زندانی. صبحش تیکنی اینا یوسف سیما گفته. یوسف داره دروغ تیگو من احتمال به یوسف دارم. دوباره هم ثابت تیکون ولی داره دروغ تیگو اما داره تو گورت تیزنی دروغ کنی. میزان دروغ نیکنه ایسا برام تو دروغ تو کنی. الان بیت یوسف ما یوسف نمیتونه یوسف نه. هر پی دیدیش یا ای بینیش بگه به خاطر چه میره سر بود بزنی الان که خیلی بگو این زن که به قدر رسیده کار پدر یوسفه زندانه یا کار به کسی؟ هندشه باید خود ثابت کنی که همش یوسف دونه همه من چی آن به یوسف دونه غروب اومم تو چه تا سیم ثابت کنید زیان قطعی زن تنه زن یه عکس تنه سر ارتباطی هم داشتی گفتی برس میشه دستمو ارتداد داره که باعث شد سلام خانم رازی یالا خوبی؟ سلامت سلامتی؟ ممنون ایسا برامو تو جایز بودی عکس زایانیه یعنی این زن به قدر رسیده رفت یوسف داره ها بله یوسف رب قاتله کامل رب داره ارسل رب نهاجی یه 3 سال سر بوشیزه رضا زایانتونه خانم رازی زایانتونه اصلا پشت چه زایانتونه با پدر اصلا رفت یه منو تای داری عطر دار تای داری اصلا چه پای کی لگو تای داری میشم موضوع ها دو زن میگه تای داری ها بگو نتته میشه تای تو موشه من تهم ده آبروتا برو ماشي یا با این یاونی بس ده بتاخ شوية زعر كده ماشي وش میفهمی هر تو روزه هر تو روز برنامه ماشي مثلا مريم بتاخ نور تتفرج على السرير سیشیگو یا نه؟ نه ماشي راه بترو بري خدایا اصلا باور نمیکنم که یوسف همچین کاری کرده بود من کاشتی من رفتم موبایل دیگه دران سیما گفته اصلا چه بری؟ باور نمیکنم یوسف کاری کرده بود چه بری؟ هیچی مریم یعنی هیچی نمیچ رفتی الان ابوال جفت برگشت که هیچی نی؟ چه ته؟ هیچی مگو دای سلام کن چه بری یوسف چه کاری چی که باورم میگو؟ دا کاش یوسف شد اصلا باور نکردنیه مریم باور نکردنیه منظورت چنه؟ من هر کجا باور کنم بلام بگه ازم بلام که مریم یعنی چه بلون بکن؟ من نگفتم مرة؟ هلاش رفتی بگه چه بری؟ نیتونم تو بگم من غریبه یم موضوعی نیست مریم اصلا باور نکنم یوسف هم کاری کرده بود باور نکنم نیفهمم منظورت یعنی چه کاری کردی؟ کاش اصلا میرفتم موبایل کاش اصلا این اتفاق میبست این موضوع نسیم نگفته کو موضوع؟ رازیو سکن هی به کوچه تپی مرة بگه من چه بیری؟ یوسف چه کاری کردی؟ ما پرس مریم هیچ نما پرسم سیسی نپرسم اصلا عکس مادر می سیسی من بپرسم باید یوسف بیا تشریفون با خودش روشن کنه باید یوسف بیا همین آنشو یا بچه مجرم از زیر رمضان یا باید کلا دیش پیچ زندگی سی رو بگم منم باش سیسه همیشه 15 روز زندان 15 روز آزاده من زیان تنه اصلا باید خوش بزن خوش بشته خود یوسف خوش که به خاطر بدهی تن فکر کردی این سه سال می نهیگو ما وقت کلی راسه مو رفته یوسف گل موزه باور نمیکنم داره حساب کنم بهش تا خود برسید Però vedi tu. Prova per lo secco portami di pensi, niente ora poi. Pensi, prova di poi. Però poi portami vicino. Però poi. Però dai, però tu mi spari portami.
سلام خانم رازی. سلام. چه یا اعصاب خود داری؟ اصلا تو میسی چی رو؟ موقع به حرفت به تو میمیرو. تا همون میسی چی رو؟ رازی و من سمیو میمیرو. هیچ هستی رضاگی درو بی اصلا گوش چشمه جی. مگر چند بار مندم تو گفتم رضا خواب لاسر تو باید. از روش تو میو پای رضاوی بازو بی. الان زنده همه چی بخراب تری بودی. الان انی خاطر من یکی. من اون برام. یعنی چی؟ اون برام برام. الان من قریبه برم؟ چجوری میتی مگوی؟ نه موضوعی نیست اومدم. اگر خواستیم بفهمی خون بدی رو. نشون من قریبه برم تو هرچی میپسه. گوش به آقا رشید. من در مورد این جریان هیچی نمی‌دونم. میخوامم بدونی. میونش با روش خرابی بود. الان تو چیزی نخرچه دیومه اصلا امیتی هم نه دونیت ممکن رضا برسی میدو حتی الان یه این انزلیم پشت من دردی کنه مهم نیست سیما. بس خانواده خودتونی. خب باز اشتی بی دیو بی باید زر بحثی چی باید هر کسی چه مزدور مومن تو خرچه دی اصلا رضا از کور با یوسف بشناسه. من زندون تو باید آشنا ببین که عکس زن یوسف بره یوسف ایتنا خانم رازی هیچ حرفی اصلا همون روز که من میرو گفتم فرید رضا من خیلی رضا خب بلا واسه یوسف بره الان هر چی رضایی گو هر ایسی هر چی داره شاپ من زمان اصلا نه ولی هر کاری شده اینو همش دیرویه فقط خواست زنده شان نابود کنه زنده یوسف خراب کنه ایشان نباید گوش کنی خب من یه بار من تو گفتم شما واسطه بود انزو پارزان اینو بازی کنی دیروی کنی دونی چیزه فیش یک حقیقتا این رضا دونه از اون معلوم که رضا عمریت سیمو بگو یوسف همه دست ناده پوز رضا و رضا چشی عقب هیچی مگو یه موضوع هست یوسف پنهانی کنه ولی نه رضا از کور دونشو فقط یوسف یا ایرو زون خوش باید سیم بگو اگر این موضوع حقیقت داشت که یوسف قاتله یعنی دست به چه مجرم زنده مزنی که از ایره حتی اون بلوی هم نیره ما رضا نیش نوسی نه اولیش نه آخرشی اصلا کل ایده تو حساب کنی بگه رضا سواری میه اون به دیگه چه الان تا همین خواست زنده اختون تحقیق بگه خب این جریان هر کلان یه روز درست به من فرصت بده خم کلان به رضا پاچشی چی کنم مثل نفهمم خم سی توضیح دم الان بگه یوسف بگه هنوز زنده تا شان نبود خب رضا هدفش راسته فقط رضا هدفش اینه تو زنده شان نابود کنه یه واقعیت داشته بود یوسف نیاست واقعیت داشته بود یوسف خاصه کن الان تنها خواهشی که دادبت دارم اصلا این جریان این موضوع نه به یوسف مگو چه زنده تو نابودی بود بگه خب تی خبره وقت یا دست بزنین خودکش یا یوسف انزو بلا آسیش برای آیسی بگه خب ما خوام بینا هلی کنم فقط دو روز یا یه روز من فرصت بده این دو روز چه خیال کنی چه حسابت کنی خب تو چی روزه دست شید رو نصب کنم سی مشه توضیح دم همه شی فهمم میام سیتی کنم وزارت نه خاص تی بگو حقیقت گو مادر مریم این علت بود چه هی یوسف میگه مریض دروش باید خوش بیا ایرو سگو تو رضا نیش نوسی رضا وقتی بخواد کارش انجام بره هدفش انجام بره زوری کارش انجام میده چه یه چی میستو باوری کنه نه با فریب بزنه نارال میامش نون زیان دوش نونی بس زیانی دوش نونی خب میگم این دو روز دارم فرصت ببینیم مشکل فهمم زبان فهمم میام سیت توضیح دو ایشون میخوام زنده خودم تلخ کنم تو باید بفهمی رشید قولم بده که این دو روز هم بفهمی من پدر یوسف چه گفته بیو تا حالا زختی تومت دزی هم یوسف زنی که این زمین الان میشیم به کلیوردو یا پدر بهش رسیده من راضی صرفیه خب تته یوسف بیل یوسف اصلا همچی آرمی یوسف اومد که به ارث بهش رسیده ولی اصلا برای می داخل این روستا پرس کن بگه رضا سواریم اصلا سایزان سوارمی هم روزی که من تو گفتم مواظبون دونستم شمسی اتفاقاتی خب بیفته نه تی بو این دویه این همش دیروی با ها من ثابته که نامو خوام کدن تغییر که اینی که پیجیشی بوم این دو روز مثل زیان یهودی کن تو ریسو مثل هر کی دان ثابت کنم این دو روز هم سر کنم نه به یوسف بگم چون من پیک رضا نه خواهم بشنه پیش دویش تو مورد تا این دو روز ایت ثابت چه چیز اگه ثابت نباشیم یعنی مخم به تیات یوسف نیست باشه من کلی دام چه مثل ثابت کنم بگینا یوسف ثابت کنم سی چه اصلا ربطی زیان سی نه الان نه تا یوسف نمره بهتر از این مشکل نامه خودم سر کار مثل سر وزنم کن معلومه
یوسف یا ایرو. اسم تو ناراحت بودی خیلی روزان خیلی درجه بودی حتی این انزل پشت انا پشت من خیلی دردی با برند داشت تو تو این با وقتی چند اسنوبی بدی نه خواهش کنم ولی خود روزای نه کار اولش نه کار دارم میشه میتونه انا تو یوسف نومد یوسف این موقع رو باید بیاری باش کار نوریم حالا تا این روز صبر کن خب مشکل علی کنم دست بنده سلام هشتوی حالا بکنم رشید راست گفته بود یعنی این همش افترا بود یعنی درو بود یعنی چرا زاد در مورد یوسف چیزی بود سیستم اینی گذارانتینی چیزی نمی‌بایم یه موضوع نمیخوام بفهمیش همون اصرار مگو رازو سیستم اینو باید فهمیش در حال چیز در موضوع سر مادر منی زیانی نیستم هیچ زیانی نیستم فقط یه سوء تفاهمیه چه رضای خواب با نقشه از قبل نشخه چشیره زندگی رو خراب الان رشید باش درجی رو بیری برده چه خوش این زیانه هک خدا که یه نفر درو بیره فقط رضا گفت چی دیتی خود درو بود گفت چه سیستم اینی نیست رفتت نهار از این موضوع سیستم ربطی من نهاری رفتت نهار همش یه نشخه بیدش درو داره رضا تایی دلم روشنش یه هر درو رازو تو همیشه میگو هیچی نمیم قایمه که همه هیچی نمیم بگو همیسی الان هم میرتی خوام خب اگر یه موضوع نیست چی بیام بگم وقتی که خب مطمئن باش نیستم میتونم بیام بگمش حال حوصلهشون راست شدن همه یارم 33 چی بیاد شون میخواد خود رو باید راست کسی بود خود بر درست کن میخوان زنیس بزن لیش بکن دنیز ماشی دیزنش خیلی زنیمش از صبح اومدن یوسف نیارم فعلا چلم داغ با این حرفت حوصلش ناشبه بود سراز شده بخرم و با خود رویشون راست کسی بود خیلی خود فکر کنه اصلا ناس داشت راه بیتنوی